شاید تا حالا مثلا ظرف نقره، چنگال، قاشق یه چیز دیگه از نقره دیدیم. اگه هنوز نو هستش قشنگ برق میزنه، ولی بعد از این مدتی که تو هوا هستش تیره تر میشه یا حتی هم سیاه میشه. برای چی سیاه میشه؟ و این بر من سوال شد، برای چی سیاه میشه؟ سلام و یه مرسم با یک دنیا سوال. امروز میخوام چند تا آزمایش ساده با نقره برای شما انجام بدم. آماده این؟ پس بریم! برای آزمایش اول به این وسایل نیاز داریم. یه چیزی که از نقره هستش، من از قاشق دارم استفاده میکنم. این قاشق نقره رو که برداشتیم توی آزمایش قبلیمونم ازش استفاده کردیم. براتون لینک رو میذارم پایین ویدیو. فقط هنوز من به شما میخواستم بگم که ما تو اون آزمایش به نتیجه رسیدیم که این قاشق نقره خالص نیستش. یه دونه تخم مرغ پخته شده، یه ظرفی که در داره، فویل آلومینیوم، رنده. اول از همه من میخوام که این قاشق رو مثل این قاشق سیاه بکنم. برای این کار من میخوام تخم مرغمون رو رنده بکنم. حالا من قشنگ اینو رنده میکنم که سطح تماس قاشقم به سفیدم زیاد بشه. مواظب باشین که دستتون نبره. حالا من قاشقامو میذارم تو ظرف و درش میبندم. بعد چند ساعت صبر میکنم. من هر چند ساعت یه بار از بغلش نگاه کردم و دارم میبینم که قشنگ الان سیاه شده بعد از 3 روز. حالا من میخوام باز بکنم و اومدم تو فضای بیرون، چون از همین جا هم میشه بو کردش که خیلی بوی بدی میده. باز بکنیم 1 2 3. همینطور که شما میتونستین ببینین تو ویدیو، تخم مرغ که میمونه خیلی میگنده، بوی بدی میده، چون اینکه هیدروژن سولفید درست میشه و از هیدروژن سولفید خیلی بوی بدی میده. هیدروژن سولفید که به نقره برسه یه واکنش میده با نقره‌مون و اینکه سولفید نقره درست میکنه. سولفید نقره سیاه هسته. من بعدش همین کار رو با آلومینیوم میکنم که ببینم چه اتفاقی میفته با آلومینیوم. الان بعد از 2 روز اومدم ببینم فویل آلومینیومم چه شکلی شده. من اصلا تغییری نمیبینم. نقره‌مون که سیاه میشه، برای چی فویل آلومینیوم سیاه نمیشه؟ آلومینیوم ما حالا سیاه نمیشه چون اینکه روش یه لایه آلومینیوم اکسید هستش. آلومینیوم اکسید محافظت میکنه
از آلومینیوممون برای همون خیلی خوب هستش برای هواپیما یا که چیزای دیگه که سیاه نشه. ما حالا ولی این قاشق همون که تیره شد، سیاه شدش، هنوز برمیداریم برای آزمایش بعدیمون که مال مسابقه لیبل میچینی هستش. آزمایش بعدیمون هستش که چجوری میتونیم دوباره این سیاهی رو چجوری میتونیم این سیاه روی نقرمون رو دوباره ورداریم که دوباره قشنگ باشه و برق بزنه. امیدوارم از این برنامه خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگر سوالی داشته باشین پایین تو کامنت ها بنویسین. پس تا برنامه بعد، خداحافظ.